بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. قبل از هر چیز و هر سخن، تبارک و تعالی رو بسیار سپاسگزاریم و تشکر میکنیم به خاطر همه نعمتهای خوبش. همه نعمتهای خداوند خوب هست، چون خود خداوند خوب هست و همه نعمتهای خوب خداوند برای بندگانش هست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ما بکم من نعمت فمن الله. منشأ همه نعمتها الله هست و منتهای نعمتها بندگان خدا، عباد الله. و هدف از نعمت ایجاد توانمندی در بندگانش هست، چون هر نعمتی یک توانی می‌آفریند و هدف از ایجاد توانمندی با نعمتها عمران و آبادی زمین و زمان هست، چون خداوند انسان را به عنوان خلیفه و جانشین خودش معرفی کرده و این انسان را با انواع نعمتها توانمند کرده و عمران و آبادی زمین و زمان را به او سپرده است. انسان در روی زمین شخص دوم بعد از خداوند هست. اول خداوند، بعد انسان که جانشین و خلیفه خداوند هست. بنگر تا چه حد است مقام آدمیت، برسد آدمی به جایی که به جز خدا نبیند. بنگر تا چه حد است مقام آدمیت. اول خدا، بعد انسان. این جایگاه انسان نزد خداست، در کتاب خداست. انسان مخلوقی ارزشمند، مخلوقی متفکر، اندیشمند، مخلوقی خردمند، عاقل، حکیم، عالم، آگاه. اینها خصوصیات انسان هست که لیاقت جانشینی خداوند را پیدا می کند و زمین و زمان به او سپرده شده است. و خداوند این مهمتی که به انسان داده و این مسئولیت و اختیاراتی که به انسان داده در این آیه بیان می فرمایند. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. خداوند انسان را با نعمتها توانمند کرده و هدف خداوند و خواسته خداوند بعد از این توانمندی این که انسان در زندگی روزمره و در جامعه خودش و در زمین و زمانی که در اختیارشه دگرگونی به سوی احسن، تبدیل به سوی احسن، تحول به سوی احسن ایجاد بکند. خداوند دخالت در زندگی ما و شما ندارد، چون انسان را خلیفه خود معرفی کرده و انسان را عاقل و خردمند و توانمند با نعمتهای خدا از جمله عقل و ابزار علم، گوش، چشم. در نتیجه تغییر در زندگی و در جامعه و در تاریخ و تغییر و تحول برمیگرده به عملکرد انسان و انگیزه های انسان و نیت های انسان. پروردگارا، سپاسگزار نعمت های تو هستیم، چون مدیون نعمت های تو هستیم. همه نعمت ها منشأش از توست. همه نعمت های تو مفید هست، همه نعمت های تو بی ضرر هست، همه نعمت‌های تو بوی محبت، صفا، صمیمیت
ارزش، احترام، کرامت ازش می آید، چون همه نعمتهای خوب برای بندگانت تجویز کردی. اون چیزی که امنیت و عقل و سلامتی و فکر و اندیشه و روح و روان انسان را تهدید می کند، اون را معصیت و گناه معرفی کردی و بندگانت را بر حذر داشتی و هیچ موقع بارالها معصیت و گناه را به عنوان نعمت معرفی نکردی. هیچ موقع در هیچ یکی از آیات ارزشمند کتاب مقدست و بر زبان پیامبر عظیم الشأنت حضرت رسول صلی الله علیه و سلم چیزی به عنوان نعمت که گناه باشد معرفی نکردی. گناه معرفی کردی، گناه مضر و نجس معرفی کردی، گناه را فساد و مایه تباهی معرفی کردی. پروردگارا تو که نعمت دادی، نعمت را برای بندگانت دادی. پروردگارا منتی بگذار، شکر نعمتها را عطا بفرما تا نعمت به کام بندگانت بشود. گرچه میدانیم که بندگان شکرگزار کمند، اما هر کاری که یک نفر به انجامش موفق شد، نفر دوم هم میتواند اون کار را انجام بدهد. پروردگارا این جمع مبارک را، چه برادران و چه خواهرانی که پشت این دیوار شرم و حیا هستند، این دیوار جدایی نیست، این دیوار شرم و حیا هست که باید حفظ بشود تا ارزش ها حفظ بشود. وقتی دیوارها را برمیداریم و آزادی رو ایجاد میکنیم و دین و ایمان را از زندگی حذف میکنیم، خودمون هم حذف میشویم، خودمون هم به گوشه فراموشی سپرده میشویم. اولین کسی که ما را فراموش میکند وقتی خود را فراموش میکنیم الله تبارک و تعالی هست. دوم فرشتگان خدا هستند. وقتی خدا ما را فراموش کرد و خدا از ما جدا شد به خاطر جدایی که ما طلبیدیم، امید و انتظار خیر و برکتی در زندگی و حمایتی در زندگی نداشته باشیم. پروردگارا ما را از جمله اون اندکان شکرگزار مخلص خودت قرار بده. هم برادرای عزیزمان و هم خواهرای محترم و گرامی ما که در این مراسم پرخیر و برکت در این مجلس خدایی شرکت کردند، قطعا انگیزه های دینی داشتند، قطعا انسانهای سالمی بودند و درست فکر می کردند، وگرنه در جای سالم انسان ناسالم نمی آید. اون کسی که بیمار است، اون کسی که نیتش فاسد هست، اون کسی که نیتش منحرف و کج هست، این هیچ موقع در صدد برنامه های خوب نیست، مگر این که در اون کج فکریش و انحرافش و نیتهای بدش به بنبست رسیده باشد، تصمیم گرفته باشد که دوباره بر بگردد به آغوش خدا و دین خدا و توبه جانانه بکند. من به همه شما تبریک میگم و از همه شما و حوصله و ادب شما و نظم شما تشکر میکنم. در حقیقت امشب مراسمی شما برگزار کردید که به خداوند احترام قائل بشیم، به رسول خدا احترام قائل بشیم، به فرشتگان پاک و طاهر خداوند احترام قائل بشیم، به عقل این مناط تکلیف احترام قائل بشیم، به ارزش‌ها و سرمایه‌های امت اسلامی احترام قائل بشیم، به فرهنگ ازدواج این امر مبارک احترام قائل بشیم. ازدواج را بعد از صیغه عقد در مراسم عروسی پایمال نکنیم و بی‌برکت نکنیم و بی‌حرمتی نکنیم به فرهنگ ازدواج با مراسم‌های مبتذل بعد از صیغه عقد که دختر نامحرم را برای خودت حلال می‌کنید و به عنوان همسر انتخاب می‌کنید. در قدم اول موفق می‌شوید و در قدم دوم خیانت می‌کنید. من به همین شما تبریک میگم
واقعا امروز احترام را در این مجلس خدایی به نمایش گذاشتید. این مجلس احترام به همدیگر هست، احترام فرزندانمان هست، فرزندانی که منتظر رفتار ما هستند تا نظارگر رفتار ما باشند و بعد ما را به عنوان الگو قرار بدهند. اگر پدر رقصید پسرش میرقصد، اگر مادر رقصید دخترش میرقصد، اگر مادر کوتاه و نازک پوشید دخترش همون کار میکند. هرچه کنی به خود کنی، گر همه نیک و بد کنی کس نکند به تو آنچه که خود به خود کنی. از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم بروید جو ز جو. امشب واقعا برنامه خوبی هست، همش احترامه، بی حرمتی اینجا مشاهده نمی شود، همش محبت و این کرسی ها و صندلی ها همه صندلی های محبت هست. در حقیقت انسان مسلمان صندلیشو در دل برادرش میزنه و اونجا می نشینه. انسان مسلمان جاش اینجاست. انما المؤمنون اخوه رب اخ لک لم تلده امه. خیلی وقتا برای تو برادر و خواهری پیدا می شود که از مادرت زاییده نشده. چین و عرب همارا، هندوستان همارا، مسلم هموطن سارا جهان همارا. چین و عرب مال منه، هندوستان مال منه، مسلمان هر کجا که باشه هموطن منه. سارا جهان همارا، کل جهان مال منن. من به همه فکر می کنم، همه یا برادر و خواهر خویشاوند منن، یا برادر و خواهر همکیش منن، یا برادر و خواهر هم نوع منن و هم جنس منن. حتی اگر فکرشون و ایدشون و دین و مذهبشون هم با من فرق بکنه، اونها هم اینجا جایگاهی دارن، باید برای هدایت اونها هم تلاش بکنیم. اونها هم حرمتی دارن. اگر دعای خیری داریم، پروردگارا برای برادر و خواهر کافرمون از شما طلب هدایت میکنیم. خدایا برادر و خواهر کافرمان را هدایت بکن. در همین مسیری که از بندر عباس تا اینجا می آمدیم تلفنم زنگ خورد. برادری از کردستان بود، جوان بود، درد دل کرد، گفت برای من دعا کن. میگم من 4 سال کمونیست بودم. خودش داره میگه، جوان شماره تلفن پیدا کرده زنگ میزنه، میخواد یه درد دلی بکنه، کسی باشه که به درد دلش گوش بده. 4 سال کمونیست بودم، چند ماهی میشود خدا منو هدایت کرده و من میخوام هدایتی که نصیبم شده از دست ندهم. میخوام دینداریمو بعد از گمراهی، بعد از لادینی و هدایتم بعد از ضلالت و اطمینان و امنیت را بعد از اضطراب و پریشانی و پراکندگی حفظ بکنم. برای من دعا میکنید؟ جواب این چیه برای من دعا میکنید؟ تواضع اینه که تو در جوابش بگید همه ما محتاج دعای خیر هستیم، قطعا برای تو دعا میکنم. انسان مسلمان وقتی که 2 جمله میگه در همه زندگی انسان بجز بعضی چیزهایی که فقط باید فردی باشد اشتراک نمیپذیرد، شریک میشود. برادری در بنگلادش میگوید اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد رسول الله، شریک تو میشود. دیگه برای تنهایی خودت نمیتونی دعا بکنید، باید وقتی دعا هم میکنید بگی اللهم اغفر للمسلمین و المسلمات، دیده و ندیده، شناخته و نشناخته. انسان مسلمان که برادرتی که همه شناخته شده هستن برای تو. گر در یمنی چو با منی پیش منی، گر در یمنی چو با منی اینجایید، گر در یمنی چو با منی پیش منی، ور پیش منی چو بی منی در یمنی. من با تو چنینم ای نگار یمنی، خود در عجبم که من توام یا تو منی. این فرهنگ دینیه، خود در عجبم که من توام یا تو منی. اللهم اغفر للمسلمین و المسلمات و المؤمنین و المؤمنات الاحیاء، نه اونهایی که فقط میبینیم صبح و شام بهشون سلام میکنیم براشون دعا میکنیم،
الاحیاء منهم والاموات. حتی برای مردگانمون هم دعا میکنیم، حتی در نماز خوندن و سوره هم خوندنم میگیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. ما سوره هم میخونیم، ما نماز میخونیم، برادر و خواهر سیاه‌پوست آفریقاییمون را در اون گوشه دنیا در نماز خوندنمون هم شریک میکنیم. چقدر زیباست، چقدر این فرهنگ ارزشمند و ایدئال هست، چقدر این فرهنگ نیاز جامعه انسانی و بشری است. مگر انسانها جز برای همدیگر آفریده شدند؟ الناس من بدو و حاضرة بعضهم لبعض و ان لم یشعروا خدموا. انسانها از صحرانشین تا شهرنشین بدون که احساس بکنن همه به نحوی خدمتگزار هم هستن. چقدر خوبه که تنها خدمتگزاریمون تو لوبیا و نخود و باقلا و ماهی و نان و شکر و قند و روغن نباشد. سوپر زدیم که این مواد غذایی رو در دسترس برادرها قرار بدیم. ساندویچ فروشی زده، خدمات رساندن ساندویچ و پیتزا رایگان با موتور در خانه میذاره که زحمت نکشه بیاد تو این هوای گرم اونجا. همه خدمات دارن میدن، پام بنزین گذاشته که بنزین ماشینت بزنه. اینا همش خدماته. بزرگترین خدمات، خدمات فرهنگی، اخلاقی، علمی، دینی، اونها هم به همدیگر بدیم. ما همه برادریم، همه انسان ها برای همدیگر آفریدن. ما باید تلاش بکنیم تا جامعه‌ای که خودمون وابسته به اون جامعه هستیم جامعه‌ای باشه که از وابستگی به اون جامعه احساس حقارت نکنیم. شما دوست داری به یک جامعه معتادین شما را نسبت بدن؟ شما را به جامعه مواد فروشا و جنایتکارا و دزدا و راهزنان نسبت بدن؟ شما را به جامعه بیبندوبارا و جهال و بیسوادا نسبت بدن؟ گل به روی خواهرای بزرگوارمان اونها را به جامعه خواهرای رقاصه و خواننده و بیبندوبار و بی‌تقوا و بی‌حجاب و رسبی نسبت بدن؟ حاشا و کلا. اگر ما حذر داریم که خدای ناکرده ما را نسبت بدن، پس عروسی هامون رو سالم نگه بداریم. مراسم های عروسی، جشن عروسی رو حفظ بکنیم تا ما را نسبت به اون دسته از افرادی که در عروسی ها فکر میکنن نباید خدا و رب العالمین کاری باشد، ولیعوذ بالله از اون دسته نباشیم. به صرف این که میخواد در عروسی شادی بکنه، در عروسی بزنه، برقصه، پایکوبی بکنه، دستمال بازی بکنه، مهم نیست که دیگه چه باشه. دنیا 2 روزه، عشق تو بکن، کیف تو بکن با ناموس مردم. اگر این فرهنگی که عشق تو بکن، کیف تو بکن، طرف مقابل تو هم همین میگه، عشق تو بکن، کیف تو بکن، دنیا 2 روزه. شما میخوایی رقص زن همسایه رو ببینید، اونم میخواد زن رقص همسر اون طرف مقابل رو ببینه، ناموس مقابل رو ببینه. از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم بروید جوز جو. انسان هرچی بخواهد همان میشود، هرچی اراده بکند، هرچی تصمیم بگیرد، هرچی در ذهن و دلش خطور بکند تحقق پیدا میکنه، چه شر باشه چه خیر باشه. از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم بروید جوز جو. گندم نیت خیر، جو نیت بد. گرچه جو و گندم هر دوتا نعمتن، برمیگرده به نیتهای ما. هر عملی عکس العمل دارد و عکس العمل اعمال ما از نوع نیتهای ماست. چه نیت میکنی تبدیل به عمل میشود، چه عمل میکنی تبدیل به عمل کرد میشود. نتیجه عمل کردم مترتب به عمل کرده. فردا نباید گله کرد.
جا داره من تبریک بگم، یک تبریک خصوصی به این برادر بزرگوارمان که سبب خیر و برکت شدن. در حقیقت شاید نزدیک به 6 ماه 7 ماهه که این عزیزمان هی پشت سر هم میگه که بعد از چند ماه دیگه من مراسم دارم تو شهر عوض، شما میاد سر عروسی. با واسطه بی واسطه پشت سر هم تماس تلفنی، تا اینکه امشب توفیق خدا حاصل شد، نصیب ما شد که بیام در جمع شما شرکت بکنیم، از دعای خیر شما بهره مند بشیم، از سلام کردن به شما ثواب گیر ما بیاد، از مصافحه کردن با شما و بچه های شما حرمتی کسب بکنیم، از دیدار شما دل و دین و دیدار ما تازه بشود. برادرمان فؤاد کاویانی و همسر محترم ایشان سرکار خانم معصوم زادگان، این جشن عروسی بر این دو عزیزمان مبارک باشد و سبب خیر و برکت برای ما و شما شدند. این خانه معصیت نیست، خانه هیچ مسلمانی خانه معصیت نیست، خانه هر مسلمانی حرمت مسجد و خانه خدا رو دارد. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند لا تجعلوا قبری عیدا، لا تجعلوا قبورکم بیوتکم قبورا ولا تجعلوا قبری عیدا. خانه هایتان را چون گورستان تاریک قرار ندید، خانه هایتان را چون مسجد منور و نورانی قرار بدید، با برکت قرار بدید. منظور از خانه را تبدیل به گورستان کردن چیه؟ تلاوت قرآن در خانه فراموش شدن، نماز نفل برای مرد در خانه نخواندن، ذکر خدا در اون خانه پیاده نشدن، زن و فرزند نماز نخواند. نماز نخواندن سبب تاریکی دل می شود، سبب تاریکی فکر می شود، سبب تاریکی رزق می شود، سبب تاریکی عمر می شود. تا چشم کار میکنه همش تاریکی بعد از تاریکی است و به تاریکی قبر و برزخ منجر می شود و به تاریکی در پل صراط و دشت محشر و به جهنم منجر می شود. لا تجعلوا بیوتکم قبورا، خانه هایتان را چون گورستان قرار ندهید. چه کار بکنیم که گورستان نشود؟ حلقه علم، کتاب تفسیر، مطالعه، فیلم، سیدی های خوب. امروز چقدر فیلم و سیدی های خوب وجود داره به زبانهای مختلف برای ملتهای مختلف، همش درباره دین اسلام صحبت میکنه. میتونید نگاه بکنین آلبوم قرآن، هم صوتیش هم تصویری، با صدای بچه، با صدای بزرگ، برای سنین مختلف، نوارهای سخنرانی هم صوتی هم تصویری، علمای متعدد، هر کدوم که دوست داری ازشون بشنوی همه یک حرفو میزنن. از فلانی دوست نداری خوشت نمیاد، از فلان عالم همون حرفو بشنو. قرار نشده اشتباه یک ملا و عالم تو رو از دین منصرف بکنه. همه انسان ها جایز الخطا هستند. اونهایی بشنو که دلت براشون آرام میگیره. انسان های مخلص علمای ربانی زیاد هستند، در منطقه هم زیاد هستند. مهم که ما چه نیت بکنیم، خانه ها را گلستان قرار بدیم. یکی از سرودهایی که بچه ها میخوانند، ما رفتیم باغ جنت به دیدن محمد، ما مصطفی ندیدیم نام خوشش شنیدیم. خیلی از دوستان فکر میکنن که این تناقض داره. ما رفتیم باغ جنت به دیدن محمد، ما مصطفی ندیدیم. اگر مصطفی در باغ جنت ندید پس کجا باید مصطفی رو ببینید؟ این منظورش اینه، ما مصطفی ندیدیم نام خوشش شنیدیم. منظورش این حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اذا مررتم بریاض الجنة فارتعوا قالوا وما ریاض الجنة یا رسول الله قال حلق الذکر. میگه اگر گذرتون به باغی از باغهای بهشت در روی زمین افتاد، خوب خودتون سیر بکنید، خوب بچرید. گفتن یا رسول الله باغ بهشت، بوستان بهشت در روی زمین، منظورت چیه؟ گفت حلقه های یاد خدا، حلقه های ذکر. اینجا باغی از باغهای بهشت است، اینجا را باغ جهنم و ابلیس قرار ندهیم. من خواهش میکنم از صاحب این خانه که امانت این خانه در اختیار او گذاشته الله رب العالمین.
این مراسم را فقط صرفاً به خاطر سلامتی و تولید ایمان و افزایش هدایت، این خانه را خانه افزایش هدایت، این خانه را خانه توسعه هدایت، این خانه را خانه افزایش فرهنگ، این خانه را خانه برکت، خانه افزایش ایمان، توحید، علم رسول و علم خدا و رسول، مسائل فرهنگی، این خانه را خانه محبت قرار بدهد. من خواهش میکنم، از یک طرف دیگه برحذر میدارم که این عزیزمون صاحب این خانه را در اختیار عروسی هایی که زن و مرد با هم میرقصن و در سی ارکستر بی تقوا الفاظ رکیک و نازک میخواند و دختر جوان و پسر جوان همه بیان اینجا رقص و پایکوبی بکنن. خدا خوشش نمی آید که هم شریک دزد و هم شریک قافله باشیم. ما رو در بایستی با کسی نداریم، حق و حقیقت را باید بگوییم. حضرت علی رضی الله عنه میفرمایند لا خیر فینا الا لم نقلها ولا خیر فینا الا لم نسمعها. خیر در ما نیست، حضرت علی رضی الله عنه میفرمایند خیر در ما نیست اگر کلمه اتق الله به همدیگر نگوییم و خیر در ما نیست اگر کلمه اتق الله از همدیگر نپذیریم. هم زبان نصیحت گو، هم گوش نصیحت شنو. ما باید دوستی خودمون نسبت به همدیگر ثابت بکنیم. پس این خانه که خداوند با چنین مراسم با برکتی طاهر و پاکش قرار داد، با برکت قرار داد، ظلم است که انسان وقتی لباس تمیز شسته شده، عطر کلون زده شده، اتو کشیده شده، سفید میپوشد در نجاست بنشیند. چقدر وقتی لباس جدیدی میپوشی مواظب خودت هستی. رو حتی این صندلی، اگر صندلی نم روش ریخته، رطوبت داره، روش دست میکشی، دستمال خوش میکنی، بعد میشینید، تا چه برسه که اینجا نجاستی یا چیزی باشه که لباس تو رو رنگی بکنه، از ریخت در ببره، از فرم و رونق در ببره. ما که مواظب رو صندلی نشستمون هستیم که لباسی که با آب شسته میشود اینطور دقت میکنیم چطوری برای خانه هامون، برنامه هامون، زندگیمون، نطفه هامون، فرزندانمون، جامعهمون، دین و ایمان و اخلاق و تقوامون، آخرتمون و دنیامون چطوری تلاش مثبت نداریم و همه چیز رو به خاطر دلم میخواد شاد باشم. چه شادی میخواد تو شاد باشی؟ دلم میخواد آزاد باشم. کدوم آزادی؟ باور بکنه اگر آزاد باشی مسیر انسان به ایدزه، به شرابه، به سله، به بیماری های عفونی است، به ایدزه، به انواع انحرافات. آزادی این که انگور رو تبدیل به شراب بکنی و عقلتو بپوشانی. آزادی این که منکر وجود خودت باشی. کسی که منکر وجود الله شد یعنی منکر وجود خودش شد، چون فطرتشو چه کار میخواد بکنه، دلشو چه کار میخواد بکنه. الله در دل ما نقش بسته. ما با شناخت الله به دنیا آمدیم. هر انسانی فطرت داره، در هر انسانی فطرت قرار داده شده. در سختی ها خدا میزند، الله الله میزند. ما همین هفته گذشته در جزیره قشم بودیم. 6 ماهی که در جزیره قشم زلزله میاد. نزدیک 700 تا از اون زلزله اول تا الان پس زلزله داشته. همین هفته گذشته دوباره زلزله 5 ریشتر آمد، دوباره یک سری دیوارها خراب کرده. هنوز اون خونه ها درست نشده، دوباره دیوارهای جدید خراب شد. ما 2 روز اونجا بودیم، 8 تا مراسم برگزار شد، 4-5 تا عروسی، دیدار با جوانا، تو مراسم جوانا دیدار با خواهرها، افتتاحیه دار و تحفیظ، اون طرف مسائلشون. یکی از عروسی ها در روستای درکو بود، آخر جزیره نزدیک با سعیدو، 100 کیلومتر از قشم اون طرفتر. وقتی رفتیم تو جلسه، عزیزی به من یادداشت داد. جمعیت 200 هزار نفر جوان آمده بود. یک محوطه بازی، بالا هم همه تپه بود، خواهرها تو تاریکی نشسته بودن. نظاره‌گر مراسم بود و در این امر خدایی و جلسه ربانی شرکت کرده بودم. یادداشت نوشته بود فلانی در دعاها دعا بکن تا خداوند زمین را زیر پای ما آرام قرار بده.
زمین رو آرام بکنه. چه چیزهایی سبب میشه که خداوند دوباره زمین را زیر پای ما به حالت اولی بر بگرداند و آرام بگرداند. ما احساس ناامنی میکنیم، احساس اضطراب و پریشانی میکنیم، حتی در خواب زلزله میبینیم. خواب ما هم آرامش نیست. و جعلنا نومکم سباتا، خواب ما دیگر ثبات نیست. چه عواملی سبب می شود که دوباره خدا زمین رو آرام بکنه؟ 700 تا پس زلزله. ولی باور نمی کنی اون 2-3 هزار جوانی که تو عروسی یک پسر یتیم آمده بودند، هر 2-3 هزار نفر تو چهره هاشون که نگاه می کردی میخوندی که اینا از خونه که حرکت کردن به قصد توبه آمدن که تو جلسه توبه بکنن، آمدن تو عروسی در آخر زمان توبه میکنن. مردم با یک وانت ثواب میرن تو عروسی غیر اسلامی توسط یک مسلمان برگزار میشه، وانت ثوابشون رو اونجا پیاده میکنن، با یک 10 چرخ و تریلی گناه شب به خانه هاشون برمیگردن، تا صبح همینجور زجر میکشن، ولی خودشون نمیدونن به صرف آزادی و شاد بودن. میگه دعا بکنید تا مردم آمین بگن این زمین دوباره آرام بشه. ما احساس ناامنی داریم میکنیم. اصلا خوراک خوردن و غذا خوردن به کام ما نمیشود. کنار زن و بچه ما نشستیم، چشم ما به سقف است که پنکه میلرزه، دیوار میاد پایین، چه میشه؟ خوابیدیم فکر میکنیم که زمین زیر پشتمان میلرزه. یکی از دوستان به من دوباره یادداشت شد، گفت که جناب شیخ از روزی که زلزله آمده صف نماز صبح که 2 صف بود، 1.5 صف بود، همه پیرمردا بود، الان شده به 15 صف. بچه های کوچکشون هم با خودشون تو نماز صبح میارن. میگفت در مسجد ما از 1.5 صف شده به 15 صف نماز صبح. از ترس این زلزله، این یک برکت زلزله هست. گفتم نمازی که به خاطر ترس از زلزله باشه، این نماز خیلی نماز خطرناکیه، نمیشه روی این نماز حساب کرد. نمازی که از ترس زلزله باشه، دوباره زلزله تمام شد، دوباره نماز تمام می شود. نماز باید عشق به خدا باشد، انسان لذت ببرد. ارحنا بها یا بلال، نه ارحنا منها. ما را راحت بساز با نماز یا بلال، ما را سبک بفرما یا بلال. از آن بگو تا نماز بخونیم، سبک بشیم، آرام بگیریم که این دنیا و مشاغل دنیا ما را خسته کرده، ما را پژمرده کرده، ما را افسرده کرده. نمازی که از ترس زلزله 1 صف به 15 صف برسه خاتمه خوبی ندارد. امیدوارم که نمازهای ما عاشقانه و جانانه باشد، به ارزش نماز پی برده باشیم و به نماز بریم و نماز بخوانیم. اگر از ترس این و اون باشد فایده‌ای ندارد. اما ما همین زلزله هم به فال میگیریم. خداوند میخواهد بیداری ایجاد بکند. باور بکنید بعد از زلزله مردم با هم منسجم شدن، متحد شدن، خوب شدن، برای علماشون ارزش قائلن. در یک عروسی 2-3 هزار نفر جوان بیاد، آیا برکت هست یا نیست؟ پس الحمدلله بالاخره تو مسافرت هایی که ما داریم میریم میبینیم که چقدر دین طلبی و دین خواهی خصوصا در قشر جوان به وجود آمده. دیشب در روستای لمزان بودیم با شیخ هادی پذیرا، واقعا مراسم خوبی بود. دوستان میگفتن شما 4 سال نیامدید لمزان. نه من که نمیتونم که هر هفته 1 بار بیام. بالاخره چه؟ علمای بزرگی دیگری هستن که باید ازشون دعوت شد، اونها رو کشون به برنامه ها. متاسفانه علمای ما تو عروسی ها خیلی کم میان. عروسی باید در اختیار علما باشد. علما نبض جامعه هستند. مردم رو رها نکنیم که عروسی هر طوری دلشون خواست، عزاداری هر طوری دلشون خواست، شادی هر طوری دلشون خواست، همراه اونها در همه برنامه هاشون بچرخید. حتی در استودیوم، بهترین استادیوم در عوض درست شده، موزن خیرین عوض شرکت کردن. چه استادیوم خوبی! در کنارش مسجد هست، در کنارش سالن های بدنسازی، مهمان سرا، نمیدونم زمیر شمن، سالن کشتی، سالن های دیگه، سالن شطرنج. من رفتم بازدید کردم. این استادیوم تا مجتمع فرهنگی ورزشی در کنار حوزه علمی قرار گرفته. اینها باید با اونها ارتباط داشته باشند، اینها هم با اونها ارتباط داشته باشند. همه پایگاه های سلامتی هست. یک جا سلامت فکره، یک جا سلامت روحه، یک جا سلامت جسمه و همه به هم مرتبط هستن. هیچ کدومشون نباید در زندگی ما
جانبی باشه و در حاشیه باشه، همه ارزشی هستن برای ما. من نمیدونم فینال مسابقات جام جهانی رو همه مشاهده کردی یا نکردی. دیشب ازشون سوال کردم، جرئت نمی‌کردم، فکر می‌کردم که من میگم فوتبال نگاه کردن حرامه. بعد جرأت پیدا کردن گفتن نگاه کردین. گفتم که حرکت زشت زین الدین زیدان رو دیدید در آخرین لحظه که انتظار نمیرفت، اون انسان با ادب، اون انسان با اخلاق، اونی که وقتی گل میزنه دست بلند میکنه خدایا، اونی که وقتی پول از فوتبال در میاره صرف فقرا میکنه، اونی که سبب هدایت شاید 7-8 نفر در تیم‌های مختلف فرانسه شده، سبب اسلامشون شده که مسلمان بشن. خب یه انسان با تواضعیه، چطوری این حرکت زشت رو انجام داد؟ برای همه ما مسئله غامض و گنگی بود، تا اینکه بالاخره همه تعجب کردن کسی که میرفت بهترین بازی کنه، با ادب و با اخلاق و با تکنیک و خوش تکنیک جهان معرفی بشه و اسمش زین الدین، زینت دین. ما داریم شین و داریم زین. زین یعنی زیبایی و زینت. چقدر خوبه که ورزشکار حرفه‌ای زین الدین اسمش باشه که دنیا روش حساب باز میکنه و همه کافر و مسلمان دوست داره که هنرنمایی ورزشیشو ببینه. نهایتاً بعد از اینکه کارت سرخ گرفت از زمین بیرونش کرده، تو مصاحبه هاش گفته که علت این که من برگشتم سرم زدم تو سینه‌اش، این که از اول بازی به من پیله کرده بود تا آخرین لحظه که دیگه فشارم عصبانیتم رو ایجاد کرد و خشمگین شدم به خاطر اسلام. به من گفت که مسلمان ها همه تروریستن، من به خاطر اسلام و حفظ آبروی اسلام زدمش. شاید سرش پایین مینداخت و میرفت، آب از آبم تکون نمیخورد. حالا صدها مسلمان به اسلام داره توهین میکنه. کاش که کفار کاریکاتور پیامبر را میکشیدن، کاش که تنها کسانی که توهین میکردن کفار بودن، ملحد بودن، مشرک بودن. امروز مسلمان ها دارن توهین به پیامبر میکنن، توهین به ناموس پیامبر میکنن، توهین به صحابه پیامبر میکنن، توهین به قرآن میکنن، توهین به دین میکنن. بعضی موقع در صف نماز میبینید که جوانی وقتی به رکوع میره کنار برادرای مسلمانش ایستاده، یک دفعه پاکت بنستون میفته تو سجدگاهش، شرمندی میشه. بعضی موقع جوان تو صف ایستاده داس و تبر گردنشه، بعضی موقع یقش باز تو صف نماز هم ایستاده صلیب گردنشه. مسلمان ها چطوری شدن؟ هم دوست دارن که تکیه‌گاهی داشته باشن، ذره ایمانی داشته باشن، و هم بعضی موقع کارهای عجیب و غریبی میکنن. خیلی ها شاید از روی نادانی باشد، اما خیلی ها مروج مواد مخدر در میان مسلمان ها و معتاد کردن مسلمان ها و عیاش کردن و شرابخوار کردن و بی حجاب و بی ناموس کردنشون هستن. اسمهای اسلامی دارن چون میخوان جیبشون پر بکنن. حالا رو حساب معتاد شدن یک مسلمان باشه، رو حساب بی ناموس شدن یک مسلمان باشه. امروز اگر ممالک اسلامی را سفر کنید و اطلاع پیدا بکنید چقدر مسلمان ها توهین به رسول الله میکنن. وقتی یک زن مسلمان منتسب به دین خدا میاد در مجلس عروسیه که نامحرم وجود داره، اونجا جلو مردا با لباس نازک در مراسم عروسی میرقصه و دستمال بازی میکنه و عبایی نداره، باور بکنید از اون کاریکاتور بزرگتر توهینش به پیامبر صلی الله علیه و سلم. چرا زنهای مسلمان از خدا نمیترسن؟ چرا مردها غیرتهاشون کم شده؟ چرا مردها احساس دینیشون ضعیف شده؟ به چی دل خوش کردن؟ به مال و منال دنیا، به پست و مقام دنیا، به اندام شیک و کشیده، به صورت زیبا. تن آدمی شریف است به جان آدمیت، نه همین لباس زیباست نشان آدمیت. از یک نقطه باید ما و شما شروع بکنیم، همه مسائل رو از دین و دینداری بخواهیم. برادرای بزرگوار و خواهرای بزرگوار و محترم، امشب باید خیلی شکر خدا بکنیم و از این عزیزمون تشکر بکنیم که جلسه ای رو در عروسیش برگزار کرد که سرودهای زیبا بشنویم. چه تلاوت زیبای برادرمان عبدالستار ارائه دادن، آدم به وجد میاد. چه سرودهای جمعی، چه دایره های زیبایی میزنن، همش معنویت و همش عرفان هست. چه پیامهای زیبایی میفرستن تو همین اشعار و
چه سرود جمعیشون و چه سرود تکانیشون. بعد از صحبتم دوباره میگم یه چند تایی بخونن، چون مجلس الان داره اون معنویت خودش رو پیدا میکنه. شهر عوض هم نیروی اقتصادی قوی دارن و هم نیروی انسانی قوی دارن و هم نیروی علمی قوی و علمای قوی دارن از منطقه، و هم 500 تا طلبه اهل سنت از مناطق و استانهای مختلف در شهر عوض توسط خیرین عوض دارن درس میخونن. 500 تا. یه تعداد دارن حفظ قرآن میکنن تو شهر شما با امکانات شما، از جای دیگه برمیگردن به جای خودشون. یه عده‌ای دارن عالم میشن، مقدمات و متوسطه میخونن. یه عده‌ای دارن دانشکده اسلامی میخونن. همین سفر به جزیره قشم عروسی 2 برادر سلامی بود، هر دوتا دوره عالی عوض هستن و عروسی 2 همسرشون هم با خودشون، اون 2 تا خواهرم هر دوتا دوره عالی دارن میخونن تو خنج پیش آقای حسینی. هم 2 تا دخترایی که عروس بودن دوره عالی میخونن، دانشکده الهیات و شریعت دارن میخونن، و هم 2 تا دامادا، 4 تا داماد، هر 4 تا لیسانس الهیات از همین شهر شما با امکانات شما که اینقدر خدوم هستی، اینقدر خیر هستی، این همه نیت خیر دارید، این همه تلاش میکنی که عالم اسلامی جون بگیره توسط هزینه‌ای که شما در شهرتون میکنید. آیا نباید 10 تا عالم از خودتون هم بفرستید به همین مدارس؟ یا این که معدل 19 ها رو میفرستیم آمریکا و لندن و نمیدونم جاهای دیگه برای دانشگاه علوم پزشکی، معدل 10 ها رو میفرستیم مدرسه دینی که بعد اونها هم ملاهای سربار جامعه و زکات بگیر درست بشون. اگر راست میگیم همون معدل 19 و 75 صدومی که میفرستید دانشگاه علوم پزشکی، اونو حیف ندون برای فرستادن به دانشگاه اسلامی. بعضی موقع مسلمان فکر میکنه که اگر معدل 20 پسرش که دبیرستان قبول شده به دانشگاه میتونه پزشک متخصص فوق تخصص داشته باشه، بفرسته مدرسه دینی و دانشگاه اسلامی که یک عالم و متفکر بشه، میگه حیفه. نهایتش چی میشه؟ نهایتش یک سخنرانیه، نهایتش یک پیشنماز شدنه، نهایتش یک امامه و ریش گذاشتنه، چیز دیگه نیست که. ملا یعنی چی؟ تو دوست نداری پسرت سید خود بشه، دوست نداری پسرت شیخ عبدالعزیز بن باز بشه، شیخ حسینین بشه، شیخ ابوالحسن ندوی بشه، حسن البنا بشه، مولانا الیاس بشه. دوست نداری یک نویسنده و کاتب اسلامی بشه که با نیش قلمش دنیا رو بلند بکنه و بگذاره و از نیش قلمش صدها پزشک درست بکنه. چرا معدل 10 رو برای مدرسه دینی، معدل 20 رو برای مهندسی، برای رشته کامپیوتر، برای رشته نمیدونم ژنتیک، برای رشته نمیدونم که اگر برای دنیا ارزش قائلی، برای آخرت هم باید ارزش قائل باشی. چون کسی که برای دنیای تو ارزش قائل شده اون اللهه. الله برای دنیای تو ارزش قائل شده، چرا برای آخرت خودت ارزش قائل نمیشی؟ فقط برای دنیا که الله هم ارزش قائل شده. آیه قرآنه ولا تنس نصیبک من الدنیا، نصیب تو از دنیا فراموش نکن. من یه محاسبه میکنم، خودت جواب بده. فرهنگ دینی رو وسیع اونطوری که خدا گسترده و وسیع معرفی کرده اونطوری برداشت بکنی. دین را و دینداری را و عبادت را در نماز و اعمالی که مرتبط به آخرت قرار ندیم. امروزه تا گفتیم دینداری و دین، ذهن ما میره رو اعمالی که صرفاً به درد جهان و آخرت میخوره دیگه. دنیا وقتی گفتیم عبادت، ذهن ما فقط میره داخل مسجد و تو 4 رکعت نماز. پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرمایند اگر مسلمانی 5 تا نماز فرضش رو درست کامل بخونه، اگر نماز نفل هم نخونه بهشتیه. 5 تا نماز فرضش رو درست بخونه، کامل ادا بکنه، سر وقت ادا بکنه، بهشتیه. 5 تا نماز خوب اگر بخونی، 5 تا 10 دقیقه 50 دقیقه بیشتر نیست. کامل ترین نماز 4 رکعتی با جماعت بخونید بیشتر از 10 دقیقه وقت نمیگیره. بعضی جاها 2 دقیقه و نیم 4 رکعت نماز با جماعت. حالا ما میگیم 10 دقیقه، 5 تا 10 دقیقه 50 دقیقه. شبانه روز چند ساعته؟ 24 ساعته. یعنی 5 تا نماز خوب خوندید، حالا تو 50 دقیقه عبادت کردید.
اگر عبادت همه نماز باشه 23 ساعت و 10 دقیقه دیگه وقت اضافی داری. عبادت هم که نماز تنهاست، روزه که سالی یک باره، حج که استطاعت مالی لازم داره، زکات هم که باید پول داشته باشید به نصاب برسه، فقط همین نمازه، اونم 50 دقیقه. 23 ساعت و 10 دقیقه تو وقت اضافی داری، باید چه کار کنید؟ اگر ورزش عبادت نباشه، اگر تفریح سالم عبادت نباشه، اگر حرفه و فن عبادت نباشه، اگر اقتصاد و تجارت عبادت نباشه، اگر دید و بازدید و صله رحم کردن عبادت نباشه، اگر هنر عبادت نباشه. علما کتاب نوشتن جلوه های هنری در قرآن. اگر کامپیوتر یاد گرفتن، زبان یاد گرفتن، به دنیای آباد پرداختن، اقتصاد قوی داشتن، فرهنگ قوی داشتن، هنر قوی داشته باشن، اینها عبادت نباشه، پس نماز تو 50 دقیقه، 23 ساعت و 10 دقیقه تو نمیدونی چه کار بکنید. در نتیجه چون که فکر میکنیم عبادت فقط نمازه، زنها از بعد از نماز عصر تو کوچه ها و پارک ها و خیابان ها همچون دارن میچرخن، نمیدونن چه کار کنن، یا دم در نشستن فقط ماشینا رو دارن میشمارن چند تا ماشین رد شد، سر وقتش که رسید نمازش هم میخونه. در نتیجه خیلی از دیندارها هم متاسفانه، خیلی از دوستان داریم در تجارت فعاله، تا چند روز تشکیل شد یا رفت همراه یک گروهی برای خودش یک لباس جدیدی درست کرد، کم کم نسبت به تجارت و اقتصاد و بازار ضعیف میشه. میگی بازار جای شیاطینه، من از بازار فاصله میگیرم. نه، بازار جای فرشتگانه به نظر من. تجاری که مدرسه دینی عوض دارن هزینه میدن، مدرسه دینی بندر عباس مدرسه درست میکنن، مجتمعات فرهنگی ورزشی، کتابخانه، سالن اجتماعات و چیزها، مکتبخانه ها، دار تحفیظها درست میکنن، همه تو بازار پایگاهشونه. علمای ما همونطوری که یک طلبه خوب تربیت میکنن، باید یک بازاری جوان خوبم تربیت بکنن. اگر بازار در اختیار دین باشد، اگر ورزش در اختیار دین باشد، اگر هنر در اختیار دین باشد، من به جوانا میگم که به هنر بپردازید. خطاطی، نقاشی، طراحی. مصحف صفحه اولش نوشته خطاطی طه عثمان. آدم لذت میبره. این هنر رفته خطاط ماهری شده، تعهد داده که من قرآن کامل را با خط خودم مینویسم. هنر در خدمت دین، در خدمت اخلاق. خداوند به شما جزای خیر عنایت بفرماید و از حضورتان انشاءالله بهره ببرید. در ایام فتنه و در آخر الزمان نیاز به بازگشت دست جمعی هست و همه مسائلمون را از کانال دین بطلبیم و از خداوند بخواهیم که خداوند دوباره فرصتها رو در اختیار ما بگذارد، یک توبه نصوح جانانه و تصمیم بگیریم که انشاءالله. حالا شما متوجه شدید که عروسی اسلامی هم استقبال می شود. من قبلا هم اینجا پیشنهاد دادم که یک سالن بزرگ برای مراسم‌های ملی و مذهبی، عروسی ها. حدوداً تقریباً 2 ماه پیش ما در بندر خمیر دعوت شدیم در یک عروسی در سالن کانون پرورش فکری کودکان بود، فکر می‌کنم ظرفیت 600 نفر داشت. یک خیر بلند شده بود اونجا، 15 تا دامادو که ضعیف بودن یک جا دامادشون کرده بود با پولی که خداوند و مالی که خداوند در اختیارش داده بود. 15 دست کت و شلوار یک رنگ، 15 تا بچه ضعیف و یتیم از خمیر و روستاهای اطراف خمیر در یک همایش در یک شب، 15 تا عروسشان تو سالن قسمت خواهرها یا تو خانه هاشون. این 15 تا دامادا به ردیف تو سالن نشسته بودن. خیرین، مسئولین، علما، شخصیت ها، خواهرها، برادرها همه نشسته بودن و حتی اون خیر گفته بود که اسم منم چه معرفی نکنید و نخونید و واقعا یک همایش جانانی بود و این خیر خرج کل ازدواجشون با هزینه هایی برای تجهیز خانهشون از کولر و یخچال و فرش و یک جلد کلام الله مجید، یک تئاتر، آخرم به همه شام دادن. شام چی بود؟ یه ساندویچ سرد با یک نوشابه. در آخر جلسه به همه یک نواخت ظرف
نیم ساعت هم چه شام سرد شد تو همون جلسه. کسی هم نگفت که چرا به ما ساندویچ سرد پذیرایی کردید. ولی واقعا یک مراسم بود. من تبریک میگم به اون خیری که خدا میشناسدش، اما مردم اونو نمیشناسن. ما نشناختیمش ولی نزد خدا نامش محفوظ است. دنبال تابلو نبود، دنبال اسم رسم نبود، گرچه تابلو هم لازمه بعضی موقع برای تشویق. اگر خیرین واقعا در توانشونه، هر چند ماه 20 تا جوان یتیم فقیر ضعیفی که 5-6 ساله همینجور میخواد وسایل اولیه ازدواجشو فراهم بکنه نمیتونه، هزینهش پرداخت بکنه، همش 10 میلیون نمیشه، همش 15 میلیون نمیشه. 15 میلیون برای 15 برای 30 نفر، خودش و همسرش، و بعد لذت ببر. آتش جهنمشو خاموش کردی، خدا هم نظر لطفی به شما خواهد کرد و برکت در مالت قرار خواهد داد. اگر راست میگی بیا دانشجو زیر پوشش قرار بده. تو همین مسیری که می آمدیم یکی از خواهرها دوباره تماس تلفنی گفت فلانی، یکی از قوم خویشای من، برادرای من میخواد یه مدرسه‌ای در روستاهای محروم درست بکنه، شما جای سراغ دارید؟ چند تا مدرسه من لیست شما بدم، در عوض پول هست که خیابان درست بکنیم، پارک درست بکنیم. در بعضی روستاها مسجد ندارن، 4 تا سنگ رو هم گذاشتن که عکس نشونتون بدن دلتون همینجور آب میشه. ما اینجا پول داریم که پارک درست بکنیم، پارک هم نیاز است، ولی اونجا مسجد ندارن. مسجد با 5 میلیون، با 10 میلیون، با 8 میلیون، یه مسجد درست کردیم با 3 میلیون. چند تا مسجد میخوای من شما رو معرفی بکنم، جایی که اصلا چه شاید تابلو هم نتونی بزنید اونجا، ولی اینجا شما رو میشناسن. همه خیرین دوست دارن تو شهر خودشون که همه اونها رو میشناسن. شما کارهای بزرگ تو شهرتون کردید، برید کارهای کوچکی که به اندازه بزرگی دانشگاه عوضه تو یک روستای 35 خانواری که مسجد ندارن، مدرسه ندارن، بچه هاشون 16 سال مدرسه نرفتن، 16 سال هنوز اول ابتدایی نیست، با 10 میلیون، با 5 میلیون. چند تا میخوای من معرفی بکنم شما را؟ من لیست دارم، 20 تا مسجد، 30 تا مسجد، 20 تا مدرسه، آمار دارم. بپرسید. یک پیرزن مهیار فروش 11 میلیون و 600 هزار تومان یک مسجد درست کرده و خدا رو شکر کرد. پول فرش و کله رو آبسرکنش کم آورده. سال گذشته مسجدش افتتاح شد، 70 نفر، 75 نفر، نزدیک 80 نفر تو مسجدش کلاس قرآن و احکام و حدیث خوندن. این مادر پیرمون در بحرین محیاوه میفروشه. توسط یک رابطی زنگ زدن که مادری 11 میلیون و 600 هزار تومان پول داره تو منطقه بندرعباس، گفتن نمیشه درست کرد با این مبلغ، باید بیشتر باشه. آیا جای سراغ دارید؟ مسجدش در روستای کوئیک 5 کیلومتری جاست درست شده. الان برادرها به من گفتن یه اتاق دیگه لازمه چون اونجا مرکز جماعت تبلیغ هم هست. من سفری که رفتم به دبی CD بردم برای همون مادر تحویل دادم که بفرستن. گفتم بهش بگی که 2 تا کولر میخواد، 300 هزار تومان فرش میخواد، یه آب سرکن. آیا مادر داره توی 1 سال دوباره چیزی فروخته؟ اگر نداره دوستانی هستن که جور این مادر بکشن. بعد وقتی CD بهش رسیده میگه به اندازه 2 تا کولر دارم، به اندازه 2 تا کولر آب سرکن یا 2 تا کولر با فرش دارم، ولی به اندازه 1 قلمش کم دارم. یکی از برادرانی که همونجا تو جلسه بود گفت پول اون 1 قلمش هم من میدم، 300 هزار تومانش. همین چند مدت پیش خریدیم، هم موکتش، هم آب سرکنش، هم 2 تا کولرش. یک مادر مهیاب فروش. ما پول داریم تو عروسی نشون بدیم. فلانی 10 میلیون نهار داد، فلانی تو سالن هتل هرمز دعوت کرد، به مردم کارت داد، به همسایه تاجر داد، به همسایه فقیری که لنگ پاش میکرد نداد، چون با لنگ که نمیشه تو هتل هرمز رفته. و گفت اگر همسایه فقیر با لنگ بیاد کسر شأن شخصیت من پایمال میشه. من در حد فرماندار و استاندار دعوت کردم، فقط با تجار بیان تو سالن هتل هرمز. رو کارتش هم نوشته همراه نیارید، خودت تنها، فقط برای یک وعده غذا یا شام. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند بدترین غذا غذای عروسیه، ولیمه عرسه.
تجار دعوت میشوند، فقرا پس در میمونن. ولی اینجا من فکر میکنم صندلی برای همه زدن. بعضی شاید برادرایی که از نظر مالی ضعیف‌ترن شاید صندلی های جلوتر هم نشستن. کسی نگفت شما بلند بشید تا فلانی برشینه، فلان تاجر از دم در یا از بالا بیاد اینجا بشینه. همه مثل هم. من تواضع لله رفع. عروسی اسلامی یعنی این، یعنی همه یک رنگ، یعنی دعوت نامه نه، یعنی در باز، یعنی همه بیان. باور بکنه عروسی میشه که مهاجر افغانی همسایه‌مونه نمیذارنش بره. یه افغانی مهاجره، اینا نه هم تو مجلس عروسی ما. عروسی بکن که برادر مسلمان فقیرت بیاد اونجا تو عروسی که اصلا دعوتش نمیکنن، اونجا یه لحظه احساس بکنه که برادری داره براش ارزش قائل شده. برادر مسلمان و خواهر مسلمان، مالتون رو به رخ مردم نکشید. برای خدا تواضع بکنید، برای دین و دینداری خلق خدا و عفت و علم و آگاهی امت اسلامی خرج بکنید، دست به دست هم بدید. خدا هم رونقی خاص در زندگی شما قرار میدهد. از حوصله همه شما تشکر میکنم. شیرینی هم داره توضیح میشه. دهنتون شیرین بخورید، شیرین کام دنیا و آخرت باشید. هدایت کامل خدا نصیب همه بکنه. همه ما و شما در همه امورات زندگیمون خاتمه به خیر بشیم و امیدوارم که انشاءالله در جلسات بعدی که در عروسی در شهر اعوض انشاءالله دعوت میشیم، حتما 10 تا داماد با هم باشه. یک همایش بزرگ، همه علمای منطقه، شخصیت ها در یک فضای بزرگتر انشاءالله جایی باشه که اصلا خواهرام اونجا عقب صندلی بزنن پشت و از اونجا صحنه رو ببینن. ما چند پیش در خدمت آقای حسینی بودیم در خنج، در پارک اونجا یک زمین ورزش درست کرده بودن، سکو داشت، یک سن درست کرده بودن، عروسی اونجا برگزار شد، دعوت هم عمومی تو پارک. برادرها جلو نشسته بودن، خواهران پشت سر، مراسم همه میدیدن. الحمدلله به خیر و خوبی و خوشحالی هم مراسم به پایان رسید. از همه شما معذرت میخواهم اگر اطاله کلام کردم و التماس دعای خیر دارم. شما را به خدا میسپارم. جزاکم الله خیر، وفقكم الله لما يحبه ويرضاه. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب اليك. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعدها تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار. پروردگارا چیزی تا رمضان مبارک نمانده. پروردگارا توفیق عنایت بفرما، ما را به ماه مبارک رمضان برسان و رمضان را به ما برسان و در رمضان توفیق بهره برداری و خدمتگزاری رمضان را نصیب بفرما و ما را از برکات شب قدر محروم مفرما. پروردگارا ما را تو این 2 ماه آماده استقبال رمضان قرار بده. پروردگارا با محبت خودت بین این دلها پیوند ناگسستنی برقرار بکن. پروردگارا همه را به راه راست هدایت بفرما. این جمع را آمرزیده بگردان، هدایت بگردان، ایمانشان را کامل بگردان، خاتمه به خیر بگردان، مشکلات دین و دنیا و آخرتشان پروردگارا آسان بگردان. پروردگارا جوانان را هدایت بفرما، زنها را هدایت بفرما، مردان را هدایت بفرما، حکام مسلمین را هدایت بفرما، علما را هدایت بفرما، تجار را هدایت بفرما، مسئولین را هدایت بفرما، پدرها و مادرها را هدایت بفرما، جوانان را هدایت بفرما. انواع منکرات و مخدرات و مشروبات و زشتی ها را از امت محمد دور بگردان. اولاد ما، فرزندان ما، نور چشمان ما را از شر شیاطین انس و جن مسئول و محفوظ بگردان. پروردگارا به این 2 زوج جوان که سبب برکت برای ما شدن انواع خوبی ها نصیب بگردان، هدایت کامل نصیب بگردان، در تمامی امورات زندگیشون خیر و برکت نصیب بگردان. پروردگارا فرزندان سالم، صالح، عالم، دانشمند، مفید که سبب چشم‌روشنی خودشون و جامعه اسلامی و امت اسلامی می شود نصیبشون بگردان. همه فرزندان ما را سالم و صالح و مصلح و دانشمند قرار بده. همه ما را مفید واقع بگردان. ما را خدمتگزار خودت به دینت و خدمتگزار بندگان مخلصت پروردگارا قرار بده. خدایا چنین کن سرانجام کار که تو خوشنود باشی و ما رستگار. از این عزیزانی که فیلم برداری میکنن، زحمت کشیدن، سرود خوندن و کسانی که پذیرایی میکنن، همه نهایت تشکر دارم. خداوندشون جزای خیر عنایت بفرماید. دست همدیگر رو بگیرید، همدیگر رو حلال بکنید و یک صلوات محمدی غرا خط بفرمایید. یه لبخند هم تو صورت هم بزنید. دست بگیرید. فکر بکنید همتون دارید داماد میشید. چه جلسه با محبتی هست. صفا، صمیمیت، اصلا یه جنب و جوشی افتاد. دست بچهای کوچیک هم بگیرید. ابو بکر خیر